أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت صلی الله علیه وسلم در این وقت روایاتی پیرامون جود و سخای حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عنوان خواهم کرد. حضرت ابو سعید خدری رضی الله عنه روایت میکنند که عده‌ای از انصار از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم چیزی درخواست کردند و ایشان به آنان عطا فرمودند. آنها دوباره درخواست کردند و ایشان باز به آنها عطا فرمودند. آنها باز هم درخواست کردند و ایشان باز هم به آنها عطا فرمودند تا اینکه هر چه نزد ایشان بود پایان یافت. سپس فرمودند هر مالی که نزد من باشد هرگز آن را از شما دریغ نخواهم گردید. هر کس از سؤال کردن یعنی تکدیگری بپریزد خداوند متعال نیز او را محفوظ می‌دارد. در اینجا ایشان برای پرهیز از تکدیگری نصیحت نیز کردند. فرمودند هر کس بخواد از مال دنیا بی نیاز باشد خداوند متعال نیز او را بی نیاز می‌گرداند و هر کس بر نفس خویش فشار بیاورد و صبر پیشه کند خدای تعالی نیز به او شکیبایی عطا می‌کند و هیچ نعمتی بزرگتر و بهتر از صبر به کسی داده نشده است. در برخی مشکلات، سختی‌ها و نیازمندی‌ها صبر کردن ضروری است و خداوند متعال پاداش آن را عطا می‌فرماید. حضرت ابن عمر رضی الله عنهما بیان می‌کنند که در سفری همراه پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم بودیم. من بر شتر جوان و سرکشی سوار بودم که متعلق به پدرم حضرت عمر رضی الله عنه بود. آن شتر مرا کلافی کرده بود و از سایر مردم پیشی می‌گرفت. حضرت عمر بر آن شتر نهیب می‌زدند، بر او سخت می‌گرفتند، صدایش می‌کردند و آن را به عقب می‌راندند. شاید او را می‌زدند یا می‌ترساندند. به هر حال با هر روشی که بر راندن شترها مرسوم است عمل می‌کردند تا شتر عقب برود. اما شتر دوباره از سایر سواران پیشی می‌گرفت و حضرت عمر باز بر او نهیب می‌زدند و او را به عقب می‌راندند تا مبادا به احترام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سواری یا سوارکاری از ایشان پیشی بگیرد، چرا که حضرت عمر نمی‌توانستند تحمل کنند سواری جلوتر از سواری حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حرکت کند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با دیدن این وضع به حضرت عمر فرمودند این شتر را در قبال قیمتش به من بدهید. ایشان عرض کردند ای رسول خدا این شتر از آن شماست. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که این را به من بفروشید. بدین گونه ایشان شتر را به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فروختند. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ای عبدالله بن عمر این شتر اکنون مال توست، هر چه می‌خواهی با آن بکن. این نیز شیوه بسیار شگرفی در هدیه دادن حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بود. ایشان با این کار به آنان ثابت کرده و روشن ساختند که شتر یک حیوان است و اگر این گونه پیشی می‌گیرد ایرادی ندارد و اکنون که این شتر از جانب من هدیه داده شده است اگر از سایر سواران جلو هم بزند تنها خواهند گفت که شتر اهدایی حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بود که پیشی گرفت. حضرت جابر بن عبدالله رضی الله عنه بیان میکنند که در غزوه‌ای همراه پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بودم. سرعت شترم کند شده بود و خسته به نظر می رسید. در همین حال پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نزد من آمدند و فرمودند ای جابر
عرض کردم بله. فرمودن حالت چطور است؟ عرض کردم شترم در راه رفتن کند و خسته شده، از این رو عقب مانده‌ام. آنگاه ایشان یعنی حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم از سواری خود پیاده شدند و شتر را با چوب دستی خیش راندند. سپس فرمودند سوار شو. من سوار شدم و دیدم شتر چنان تیزرو شده که حتی از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نیز پیشی میگیرد، تا جایی که مجبور شدم او را نگه دارم. سپس حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از من پرسیدند آیا ازدواج کرده ای؟ عرض کردم بله. فرمودند ببین، تو به زودی به خانه‌ات میرسی. وقتی رسیدی با خردمندی و احتیاط رفتار کن. در خانه باید خوش رفتاری حاکم باشد. سپس فرمودند آیا این شترت را به من می فروشی؟ عرض کردم بله. ایشان آن را به مبلغ 1 اوقیه نقره از من خریدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیش از من به مدینه رسیدند و من صبح روز بعد رسیدم. هنگامی که به مسجد آمدیم ایشان را در کنار در مسجد یافتم. فرمودند الان رسیدی؟ عرض کردم بله یا رسول الله. فرمودند شترت را رها کن و به مسجد برو و 2 رکعت نماز بخوان. من به داخل رفتم و نماز خواندم. ایشان به حضرت بلال رضی الله عنه فرمودند 1 اوقیه نقره وزن کن و به او بده. حضرت بلال آن را وزن کردند و به من دادند و در هنگام وزن کردن کفه ترازو را سنگین تر گرفتند، یعنی کمی بیشتر به من دادند. سپس من پشت کردم تا بروم که ایشان فرمودند جابر را صدا بزنید تا نزد من بیاید. در دل گفتم اکنون حتما شترم را به من پس میدهند و برای من هیچ چیز ناخوشایندتر از این نبود که شتری را که خریده‌اند دوباره به من بازگردانند. اما ایشان فرمودند شترت را بگیر، پولش هم مال خودت باشد. در روایت دیگر آمده است که حضرت جابر بیان می‌کنند پس از آن از کنار یک مرد یهودی گذشتم و وقتی تمام ماجرا را برای او بازگو کردم با نهایت شگفتی گفت آیا هم پول را پس دادند و هم شتر را به تو بخشیدند؟ گفتم بله همینطور است. میگویند در این هدیه اعطایی از سوی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چنان برکتی نهفته بود که آن شتر تا دوران پیامبری عهد حضرت ابوبکر و زمان حضرت عمر رضی الله عنهما زنده ماند. اینها همه تأثیر الگو، تربیت و نیروی قدسی ایشان بود که بر تمام صحابه پرتو افکنده بود. حضرت خدیجه رضی الله عنها نیز تحت تاثیر همین ویژگی ها قرار داشتند و به همین دلیل بدون هیچ گونه ترس از تنگدستی تمام اموال خود را به ایشان سپردند. چنان که بیان می شود رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نزد حضرت خدیجه رفتند در حالی که کمی نگران به نظر می رسیدند. حضرت خدیجه پرسیدند چه شده است؟ ایشان فرمودند زمانه قحطی است و من از تو شرم دارم که اگر مال را خرج کنم ثروت تو پایان یابد و اگر خرج نکنم از خداوند می ترسم. حضرت خدیجه قریش را فرا خواندند که حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه نیز در میان آنان بودند. حضرت ابوبکر بیان میکنند که خدیجه دینارها را آوردند و چنان روی هم انباشتند که به دلیل کثرت مال نمی توانستم ببینم چه کسی روبروی من نشسته است. سپس حضرت خدیجه گفتند شما شاهد باشید که تمام این اموال متعلق به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است. اگر بخواهند آن را انفاق کنند و اگر بخواهند نزد خود نگه دارند. ایشان این اموال را بخشیدند تا نگرانی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برطرف شود و بتوانند به راحتی انفاق کنند. از حضرت عمر بن خطاب رضی الله عنه روایت شده است که شخصی به پیشگاه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شرفیاب شد و چیزی درخواست کرد. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند در حال حاضر چیزی نزد من نیست. تو به نام من به صورت نسیه مایحتاج خود را بخر و وقتی مالی به دستم رسید آن را پرداخت خواهم کرد. در این هنگام حضرت عمر عرض کردند ای رسول خدا شما پیشتر به او عطا کرده اید و خدای تعالی شما را مکلف به چیزی نکرده است که در توانتان نیست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سخن حضرت عمر را نپسندیدند. در این میان شخصی از انصار عرض کرد ای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شما انفاق کنید
و از جانب خدای صاحب عرش از فقر نه هراسید. با شنیدن سخن این مرد انصاری، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم لبخند زدند و آثار شادی در صورتشان نمایان شد. سپس فرمودند به همین کار مأمور شده‌ام. حضرت ابو هریره رضی الله عنه میگفتند اهل صفه میهمانان مسلمانان بودند. نه خانه و کاشانه ای داشتند که در آن بیاسایند و نه کسی را داشتند که نزدش پناه ببرند. هرگاه صدقه ای به دست رسول الله می رسید آن را برایشان می فرستادند و خود از آن چیزی بر نمی داشتند. البته ایشان صدقه نمی پذیرفتند زیرا بر ایشان حرام بود و صدقه به فقرا و نیازمندان تعلق داشت. اما هرگاه هدیه‌ای به دستشان می رسید اهل صفه را فرا می خواندند و با آنان شریک می شدند. هم خود از آن بر می داشتند و هم به آنان می بخشیدند. جود و سخای حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم با چه معیارهای والایی از همدردی و تربیت همراه بود. در این باره در روایتی از حضرت ابو هریره نقل شده است که روزی یک بادیه نشین نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد و برای رفع نیازش درخواستی کرد. اکرمه یعنی راوی میگوید گمان میکنم او برای کمک در پرداخت دیگه آمده بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چیزی به او عطا فرمودند و سپس پرسیدند آیا با تو نیکی کردم؟ بادیه نشین پاسخ داد نه، رفتار خوبی با من نداشتی. برخی از مسلمانان خشمگین شدند و خواستند به سوی او حمله ور شوند تا او را بگیرند. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با اشاره ای آنان را باز داشتند. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برخاستند و به خانه تشریف بردند. آن بادیه نشین را به درون خانه فراخواندند و به او فرمودند تو نزد ما آمدی و از ما درخواست کردی، ما نیز به تو عطا کردیم و تو آن سخن را بر زبان راندی. آیا میدانی چه گفتی؟ تو گفتی که من بی‌عدالتی کرده‌ام. سپس رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم از داخل خانه مقدار بیشتری به او عطا فرمودند و پرسیدند آیا اکنون با تو نیکی کردم؟ بادیه نشین گفت بله، خدا به خانواده و قبیله‌ات بهترین پاداش‌ها را عطا بفرماید. در این هنگام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به او فرمودند تو نزد ما آمدی و از ما خواستی، ما نیز به تو دادیم، اما تو بدون تأمل هر چه در دل داشتی بر زبان آوردی و به خاطر این سخنت در دل اصحابم نسبت به تو خشمی پدید آمده است. پس اکنون که بیرون رفتی همان چیزی را که پیش من گفتی در برابر آنان نیز بیان کن تا آنچه در سینه هایشان است از بین برود. یعنی اکنون که پذیرفته بود ایشان با عدالت رفتار کرده اند آن را اعلام کند. راوی میگوید وقتی آن بادیه نشین آمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند این دوست شما نزد ما آمد و از ما درخواستی کرد، ما نیز به او عطا کردیم و او هر چه در دل داشت بر زبان آورد. ما او را فرا خواندیم و بیشتر هم به او دادیم و او میگوید که اکنون خوشنود است. آیا همین طور است؟ بادیه نشین پاسخ داد بله، و خدا از جانب خانواده و قبیله تان پاداش خیر به شما عطا بفرماید. حضرت ابو هریره بیان میکنند که پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند مثل من و این بادیه نشین مثل کسی است که شترش رم کرده و بگریزد و مردم به دنبال آن بدوند و شتر بیشتر وحشت کند و رمیده شود. در این حال صاحب شتر میگوید من و شترم را رها کنید، زیرا من با او مهربانترم و بهتر میدانم چگونه باید او را بگیرم. اگر شما به دنبالش بدوید بیشتر رم خواهد کرد. سپس صاحب شتر به سوی او می رود، مقداری علف در دست می گیرد، او را به سوی خود می خواند و به سمتش می رود تا شتر به سوی او باز گردد و مهارش را می بندد و بر آن سوار می شود. حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند شتر برای خوردن علف می آید و با دیدن آن نزدیک می شود و وقتی نزدیک شد صاحبش مهار را بر او می بندد. سپس فرمودند اگر در آن لحظه که این بادیه نشین سخنان درشت گفت من حرف شما را گوش می کردم که می گفتید بر او سخت بگیرم و به شما اجازه می دادم که با او برخورد کنید، او قطعا وارد آتش می شد، اما من او را نجات دادم و اکنون خوشنود نیز شده است. اینها شیوه های بخشش حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بود. او را به درون خانه بردند و از آنجا به او عطا کردند.
حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم می توانستند بیرون بیاورند و به او بدهند، اما نشان دادند که ببین در خانه من نیز هیچ وسایل عیش و نوشی نیست، اما هر چه هست را به تو می دهم. و بدین ترتیب دل آن بادیه‌نشین نیز آرام گرفت. حضرت ربیع بنت معوذ بن افرا رضی الله عنها بیان میکنند که پدرم معوذ بن افرا مرا با یک ساعه خرمای تازه که روی آن خیارهای کوچکی یعنی چنبر خیار قرار داشت به پیشگاه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرستاد، زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آن خیارها را دوست می داشتند. در همان زمان زیور آلاتی از بحرین برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آورده بودند. ایشان مشتی از آن زیور آلات را برداشتند و به من عطا فرمودند. در روایت دیگه آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مشتی پر از زیور آلات یا طلا به من عطا فرمودند و فرمودند اینها را بپوش. این است نمونه جبران کردن به نیکوترین وجه. در قبال خرما و خیار ایشان زیور آلات و طلا بخشیدند. از حضرت ابوهریره روایت نقل شده است که هرگاه پیکر شخصی را برای تشییع نزد پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم می آوردند که مغروض بود، میپرسیدند آیا او برای ادای دین خود مالی به جای گذاشته است؟ اگر مردم میگفتند بله، ایشان یعنی حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بر او نماز جنازه می‌خواندند. در غیر این صورت به مسلمانان می‌فرمودند شما بر دوست خود نماز جنازه بخوانید. اما هنگامی که خداوند به ایشان فتوحاتی ارزان داشت فرمودند من به مسلمانان از نزدیکانشان نیز سزاوارترم. از این رو هر کس از مؤمنان فوت کند و بدهی بر جای گذارد پرداخت آن بر عهده من است و هر کس مالی از خود به جای گذارد متعلق به وارثان اوست. یعنی اگر مغروض باشد من آن را میپردازم، اما اگر مالی به ارث گذاشته باشد از آن وارثان او است. حضرت عبدالله حوزنی بیان میکنند که با حضرت بلال رضی الله عنه مؤذن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در منطقه حلب دیدار کردم و گفتم ای بلال به من بگویید هزینه ها و مخارج پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چگونه تأمین میشد؟ ایشان گفتند که حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم چیزی نزد خود نداشتند و این من بودم که از سوی ایشان امور را سامان میدادم. از زمانی که خدای تعالی ایشان را مبعوث فرمود و من بیعت کردم تا زمان وفات ایشان صلی الله علیه و آله و سلم من مسئولیت این کار را بر عهده داشتم. هرگاه مسلمانی نزد ایشان می آمد و ایشان می دیدند که لباسی بر تن ندارد به من دستور می دادند و من می رفتم قرض می گرفتم، برای او پارچه می خریدم، به او می پوشاندم و او را طعام می دادم، تا اینکه روزی مردی از مشرکان به من برخورد کرد و گفت ای بلال من ثروت فراوانی دارم، فقط از من قرض بگیر. پس من نیز همین کار را ادامه دادم. روزی وضو گرفتم و برای اذان گفتن ایستادم که همان مرد مشرک همراه با گروهی از بازرگانان فرا رسید. وقتی مرا دید گفت ای حبشی. گفتم بله. با کراهت به من نگریست و با کلمات تندی مرا خطاب قرار داد. به من گفت آیا میدانی میان تو و آن ما موعد مقرر چند روز باقی مانده است؟ یعنی موعدی که برای باز پرداخت قرض تعیین کرده بودیم و گفته بودی تا فلان تاریخ یا در عرض 1 ماه میپردازم، میدانی چند روز باقی مانده است؟ حضرت بلال میگویند گفتم بله نزدیک است، میدانم که روزهایش فرا رسیده است. او گفت میان تو و آن موعد تنها 4 روز باقی است، تنها 4 روز تا زمان مقرره باز پرداخت مانده بود و به خاطر این دینی که برگردن داری تو را خواهم گرفت و دوباره به همان وضعیتی باز میگردانم که مانند گذشته گوسفند و بز بچرانی. حضرت بلال میگویند در دلم همان دلهره‌ای افتاد که در دل دیگر انسانها میافتد و حالت رقت و اندوه شدیدی به من دست داد، تا اینکه نماز عشا را خواندم و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نزد خانواده خود بازگشتند. من برای شرفیابی اجازه خواستم. حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم اجازه دادند و من شبانه به حضور حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم رفتم و عرض کردم ای رسول خدا، پدر و مادرم فدای شما باد. آن مرد مشرک که از او قرض می گرفتم چنان گفته است و شما نیز چیزی در اختیار ندارید که بتوانید از جانب من پرداخت کنید، زیرا برای شما بود که می‌فرمودید برای فلان کس فلان چیز را بگیر و من
و با قرض می گرفتم. اکنون نه شما چیزی دارید و نه من، و او می خواهد مرا خوار و ذلیل کند. به من اجازه دهید به سوی یکی از قبایلی که مسلمان شده اند بروم، تا زمانی که خدای تعالی به پیامبرش صلی الله علیه و سلم مالی عطا بفرماید و قرض من ادا شود. میگویند بیرون آمدم و به خانه رفتم، شمشیر، کیسه، کفش‌ها و سپرم را به علای سرم گذاشتم و تصمیم گرفتم با سپیده صبح از اینجا سفر کنم. میگویند صبح دم مردی دوان دوان مرا صدا میزد که ای بلال، به پیشگاه رسول الله صلی الله علیه و سلم حاضر شو. من نیز به جای سفر وقتی ایشان احضارم کردند به حضورشان رفتم و دیدم 4 شتر بار شده آنجا خوابیده اند. اجازه خواستم که ای رسول خدا، من اکنون عازم سفرم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به من فرمودند مژده باد، خدای تعالی اسباب پرداخت دین تو را فراهم کرده است. سپس فرمودند آیا آن 4 شتر خوابیده را ندیدی؟ گفتم چرا؟ دیدم. فرمودند آنها و هر چه بر پشت دارند برای توست، یعنی هم شترها مال توست و هم بارهایی که میبرند هم آن مال توست. بر آنها پوشاک و غلاتی است که رئیس فدک به عنوان هدیه برای من فرستاده است. اینها را بردار و دین خود را ادا کن. حضرت بلال میگویند من همین کار را کردم و سپس به سوی مسجد رفتم و دیدم پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مسجد نشسته اند. به ایشان سلام کردم و ایشان فرمودند آن مشکلی که پیش رو داشتی چی شد؟ عرض کردم خدای تعالی تمام دینهایی را که بر عهده رسول الله صلی الله علیه و سلم بود ادا کرد و هیچ بدهی باقی نمانده. ایشان پرسیدند آیا چیزی هم باقی ماند؟ عرض کردم بله. فرمودند ببین، مرا از این مال باقی مانده نیز آسوده خاطر کن و آن را بر نیازمندان انفاق کن، زیرا تا زمانی که با بخشیدن آن مرا آسوده خاطر نکنی نزد خانواده‌ام نخواهم رفت. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نماز عشا را خواندند مرا فرا خواندند و فرمودند با آنچه پیش رویت بود چه کردی؟ یعنی آن مال باقی مانده که برای تقسیم سپرده بودند. حضرت بلال میگویند من عرض کردم کسی برای گرفتن نیامد و مال همانطور نزد من مانده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شب را در همان مسجد سپری کردند. ایشان فرمودند بسیار خوب، پس منم به خانه نمی روم و در مسجد می مانم. روز بعد هنگامی که نماز عشا را خواندند مرا صدا زدند و فرمودند با آنچه پیش رویت بود چه کردی؟ میگویند عرض کردم ای رسول خدا، خداوند شما را از آن آسوده خاطر ساخت، یعنی مال تقسیم شد. آنگاه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تکبیر و حمد الهی به جای آوردند. از این بیم داشتند که مبادا مرگشان فرا رسد و آن مال نزد ایشان باشد و به همین خاطر خدای تعالی را به بزرگی و ستایش یاد کردند. حضرت بلال میگویند پس از آن من در پی ایشان رفتم تا اینکه ایشان نزد ازواج مطهرات خود رفتند و به تک تک آنان سلام کردند و سپس به جایگاهی که باید شب را در آن سپری می‌کردند بازگشتند. حضرت سنبله رضی الله عنها بیان می‌کنند که من با هدیه‌ای به پیشگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شرفیاب شدم، اما ازواج مطهرات حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم از پذیرفتن آن امتناع ورزیدند و گفتند ما هدیه نمیپذیریم. سپس رسول الله صلی الله علیه و سلم تشریف آوردند و فرمودند هدیه سنبله را بپذیرید، زیرا او از روستانشینان ماست و ما از شهرنشینان او هستیم. سپس حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هدیه ایشان را پذیرفتند و فلان وادی را به ایشان عطا فرمودند. یعنی آن هدیه را پذیرفتند و در مقابل کل یک منطقه را به عنوان هدیه به او عطا کردند. چنانکه پیشتر نیز بیان شد که ایشان در قبال یک هدیه کوچک بی‌دریغ می‌بخشیدند. حضرت ابن عمر بیان می‌کنند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دستور فرمودند که به حضرت زبیر تا جایی که اسبش بتواند بتازد زمینی به عنوان جاگیر داده شود. فرمودند اسبت را بتازان و هر جا که ایستاد تمام آن منطقه متعلق به توست. پس از فتوحات مناطق بسیار وسیعی به دست آمده بود. ایشان اسب خود را تاختند تا اینکه اسب در جایی متوقف شد
وقتی اسب ایستاد، او می‌خواست بازم زمین بیشتری به دست آورد. از این رو تازیانه ای را که در دست داشت پرتاب کرد. تازیانه تا مسافت دوری رفت و آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند تا جایی که تازیانه اش رسیده است به او زمین بدهید. یعنی تا آن نقطه‌ای که تازیانه اسب را پرتاب کرده بود به او زمین عطا شد. حضرت جبیر بن مطعم رضی الله عنه بیان می‌کنند که روزی همراه با رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم می‌رفتند و افراد دیگری نیز همراهشان بودند. این ماجرا مربوط به زمانی است که ایشان از هنین باز می‌گشتند. برخی از بادیه نشینان در میانه راه به ایشان چسبیدند و شروع به درخواست کردند. آنان آنقدر به ایشان فشار آوردند که حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم مجبور شدند به سوی یک درخت خاری عقب نشینی کنند. در نتیجه عبای ایشان به درخت گیر کرد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم متوقف شدند. در برخی روایات آمده است که وقتی عبا گیر کرد شروع به کشیدن آن کردند و رد آن بر گردن مبارک حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم ماند. ایشان فرمودند عبایم را به من بدهید. اگر من به تعداد این درختان خاردار مال و چهار پایان داشتم قطعا همه را بین شما تقسیم می‌کردم و هرگز مرا بخیل، دروغگو و بزدل نمی‌یافتید. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در توضیح این رویداد نوشتند که پس از فتح مکه و فراغت از غزوه هنین، اموالی که از غرامت‌های دشمنان شکست خورده و غنایم بجا مانده در میدان نبرد جمع آوری شده بود، طبق روال باید توسط پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در میان لشکر اسلام تقسیم میشد. اما در این موقعیت ایشان به جای تقسیم این اموال میان مسلمانان، آنها را در میان مردم مکه و اطراف آن توزیع کردند. این افراد هنوز نور ایمان در دلهایشان نتابیده بود. بسیاری از آنان هنوز کافر بودند و کسانی هم که مسلمان شده بودند تازه به اسلام گرویده بودند. این برای آنان کاملا تازگی داشت که قومی اموال خود را میان دیگران تقسیم کنند. با توزیع این اموال به جای آن که نیکی و تقوا در دلهایشان پدید آید، حرصشان بیشتر شد. آنان به گرد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حلقه زدند و با خواسته های بیشتر عرصه را بر ایشان تنگ کردند، تا جایی که با فشار و هل دادن ایشان را به پای درختی کشاندند و یک نفر چنان عبایی را که بر دوش آن حضرت بود گرفت و پیچاند که نفس حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به شماره افتاد. ایشان فرمودند ای مردم، اگر چیز دیگری داشتم آن را نیز به شما میدادم. شما هرگز مرا بخیل یا بزدل نخواهید یافت. سپس به سوی شتر خود رفتند، مویی از آن کندند و بالا بردند و فرمودند ای مردم، من از اموال شما به اندازه این مو نیز نیازی ندارم، جز همان 1/5 که طبق قانون عرب سهم حکومت است و آن 1/5 را نیز خرج خود نمی کنم، بلکه صرف امور عمومی شما می شود. و به یاد داشته باشید که انسان خیانتکار در روز قیامت به واسطه همین خیانت در پیشگاه خدا خوار و ذلیل خواهد شد. ایشان پس از نقل این واقعه می‌فرمایند که مردم میگویند محمد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم طالب پادشاهی بود. آیا رابطه پادشاهان و مردم عادی این گونه است؟ آیا کسی یارای آن را دارد که پادشاهی را این گونه با فشار هل دهد، پارچه‌ای بر گردنش بیاندازد و او را خفه کند؟ چه کسی جز پیامبران الهی میتواند چنین الگویی از خود نشان دهد؟ در غزوه تبوک اسب زیبایی به دست حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم رسید که صدای شیهه آن بسیار دوست می داشتند. یعنی حضرت پیامبر صدای آن را بسیار دوست می داشتند. سپس یک انصاری به ایشان عرض کرد پدر و مادرم فدای شما، این اسب را به من عطا کنید. حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند این مال تو شد. حضرت عایشه رضی الله عنها بیان می‌کنند که پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم در همان بیماری منجر به وفاتشان فرمودند ای عایشه، سرانجام آن طلاها چی شد؟ ایشان 5 یا 7 یا 8 9 سکه طلا که در خانه موجود بود را به حضور ایشان آوردند. حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در حالی که سکه ها را در دست خود جابجا می‌کردند فرمودند گمان محمد صلی الله علیه و آله و سلم نسبت به خدا چه خواهد بود اگر با خدا دیدار کند در حالی که این طلاها نزد اوست؟ ای عایشه، اینها را انفاق کن، یعنی پخش کن. حضرت مسیح موعود علیه السلام در جایی می‌فرمایند یک بار حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به خانه آمدند و پرسیدند در خانه ما چی هست؟ عایشه 2 اشرفی آورد و گفت فقط همیناست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آنها را
کف دست به خود گذاشتند و فرمودند چه حالی خواهد داشت آن پیامبری که 2 اشرفی از خود به جایی بگذارد و در همان لحظه آنها را تقسیم کردند. در تشریح غنایم حنین بیان شده است که 6000 غلام و کنیز در میان غنایم به دست آمد. در برخی روایات 8000 نیز ذکر شده است. 24000 شتر، بیش از 40000 گوسفند و بز، 4000 عقیه نقره که تقریبا معادل 490 کیلوگرم می شود. هر عقیه برابر بعد 10.5 توله است. وقتی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تقسیم غنایم را آغاز کردند، ابتدا از باب تألیف قلوب عمل نمودند. اینان از بزرگان عرب بودند و در قبایل خود جایگاه شرافت و بزرگی داشتند. ایشان برای مأنوس کردن آنان هدایایی به آنها بخشیدند. به یکی 100 شتر دادند و به دیگری 50 شتر به جز نقره و غلامانی که دادند. به ابو سفیان بن حرب 100 شتر عطا کردند. ابو سفیان وقتی به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسید، با دیدن کوهی از نقره که روبروی حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم انباشته شده بود، گفت ای رسول خدا، شما ثروتمندترین فرد قریش شده اید. حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم لبخند زدند و به ابو سفیان 40 عقیه نقره و 100 شتر عطا فرمودند. ابو سفیان گفت که به پسرم یزید نیز عطا بفرمایید. ایشان دستور دادند به او نیز 40 عقیه نقره و 100 شتر بدهند. این یزید پسر ابو سفیان بود، نه آن یزید بدنام که گفته می شود. او نوه ابو سفیان و پسر حضرت معاویه بود. به هر حال ابو سفیان گفت ای رسول خدا، به پسر دیگرم معاویه نیز چیزی بدهید. ایشان دستور دادند به او نیز 40 عقیه نقره و 100 شتر عطا کنند. در اینجا ابو سفیان گفت پدر و مادرم فدایتان باد، شما چقدر کریم هستید. من با شما جنگیدم و شما چه نیکو جنگاوری بودید. سپس با شما صلح کردم و شما چه نیکو صلح کننده ای هستید. خداوند به شما پاداش خیر عطا کند. یکی از کسانی که از بخشش و عطای حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم بهره مند شد، صفوان بن امیه از سران مکه بود. این همان صفوان بود که حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم برای غزوه حنین از او زره و سلاح به عاریه گرفته بودند و او در حالی که هنوز مشرک بود در غزوه حنین شرکت کرده بود. اما در همان جنگ تحولی در دلش آغاز شد و هنگام تقسیم غنایم حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم 100 شتر و به روایت صحیح مسلم 300 شتر به او عطا فرمودند. در روایتی دیگر آمده است که در همان روزها پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از گذرگاهی عبور می‌کردند که شتران و گوسفندان غنیمت در آن بودند و آن وادی که آخونده از شتر و گوسفند بود. صفوان با شگفتی خیره به آن همه ثروت نگاه می‌کرد. حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند ای ابو وهب، کنیه صفوان بود، آیا این وادی تو را به شگفتی واداشته است؟ او گفت بله. فرمودند تمام این اموال مال توست، بردار. صفوان بی اختیار گفت شهادت میدهم که شما پیامبر خدا هستید، زیرا چنین عطایی تنها از عهده یک پیامبر برمیاد. طبق روایتی دیگر صفوان بن امیه خود بیان می‌کند که حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم از غنایم حنین پیوسته به من عطا می‌کردند. نتیجه این شد که ایشان که پیشتر منفورترین خلایق در نزد من بودند، به محبوبترین خلایق برایم بدل شدند. خلاصه آن که ایشان به سران مختلف عرب عطا می‌فرمودند و تعداد این افراد بیش از 50 نفر ذکر شده است. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند در یک موقعیت گوسفندان و بزهای فراوانی نزد ایشان بود. یک کافر گفت آنقدر گوسفند و بز نزد شما جمع شده که کیسر و کسرا نیز اینقدر ندارند. ایشان همه آنها را به او بخشیدند و او در همان لحظه ایمان آورد، زیرا که جز یک پیامبر هیچ کس نمیتواند چنین سخاوت عظیم و شأنی از خود نشان دهد. پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت زید بن ثابت رضی الله عنه دستور دادند تا سایر مردم را برای دریافت باقی مانده اموال فراخواند و غنایم را در میان آنان تقسیم فرمودند که به هر نفر 4 شتر یا 40 گوسفند رسید و بدین گونه ایشان آن غنایم را که تا آن زمان بیشترین غنیمت تاریخ اسلام بود تماما در میان مردم تقسیم کردند.
این جنبه از سیره حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بسیار در خور تأمل است. معاندان پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم پیرامون ایشان و جنگ‌های ایشان این اتهام را وارد می‌کنند که مسلمانان فقیر و از مال و ثروت محروم بودند و به همین دلیل جنگ به راه انداختند. اگر در این ادعا ذره‌ای حقیقت وجود داشت، تقسیم غنایم جنگ هنین به گونه‌ای دیگر انجام می‌شد. اما در اینجا می‌بینیم که بخش عظیمی از غنایم برای تألیف قلوب به اغیار و اشراف قریش داده شد و بنا به برخی روایات تمام اموال در میان دیگران توزیع گردید. اگرچه مصالح و حکمت‌های دیگری نیز در این کار نهفته بود، اما جهان به چشم خود دید که ایشان برای خویش هیچ بر نداشتند و حتی به یاران جان نثار و وفادار خود یعنی انصار مدینه نیز از این غنایم چیزی ندادند یا بسیار اندک دادند. در روز غزوه هنین زنی آمد و اشعاری خواند که در آنها به دوران شیرخوارگی حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در قبیله هوازن اشاره کرد. در پی آن ایشان اموال گرفته شده از هوازن را بازگرداندند و به آنان چنان عطایای فراوانی بخشیدند که ارزش آنها تا 500,000 درهم برآورد شده بود. ابن دهیه میگوید این نهایت سخاوت است. هرگز سخاوتی این چنین شنیده نشده است. هنگامی که نمایندگان هوازن پس از پذیرش اسلام نزد پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم آمدند و درخواست کردند که اموال و اسیرانشان بازگردانده شود، پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم برخاستند و فرمودند سخن راست نزد من نیز محبوب است. من سخن راست را بسیار دوست دارم. از میان دو چیز یکی را انتخاب کنید، یا اسیران را پس بگیرید یا اموال را. من در جیرانه منتظرشان بودم. در واقع رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم وقتی از طائف بازگشتند بیش از 10 شب به انتظار ماندند تا آنان بیایند و اموال و اسیران خود را مطالبه کنند. وقتی آنان به خوبی دریافتند که رسول خدا تنها صلی الله علیه و آله و سلم تنها یکی از این دو را به آنان باز خواهند گرداند، گفتند پس ما اسیرانمان را پس میگیریم. آنگاه پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم در میان مسلمانان ایستادند و خداوند را آنگونه که شایسته او ستودند و سپس فرمودند این برادران شما توبه کنان نزد ما آمده‌اند و من صلاح می‌دانم که اسیرانشان را به آنان بازگردانم. پس هر کس از شما که با رضایت خاطر مایل است آنها را بازگرداند و هر کس می‌خواد بر سهم خود باقی بماند او نیز بازگرداند. ما بعداً از غنایمی که خداوند به ما خواهد داد سهمش را جبران خواهیم کرد. مردم گفتند به خاطر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم ما این اسیران را با رضایت قلبی خود همین گونه بخشیدیم و هیچ نیازی به سهم خود نداریم. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ما نمیدانیم چه کسی از میان شما اجازه داده و چه کسی نداده است. بازگردید و سردارانتان تصمیم شما را به ما اعلام کنند. مردم رفتند. ایشان یعنی حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در اینجا بسیار احتیاط کردند و فرمودند سردارانتان را بفرستید تا از طریق آنان بگویید که واقعا اسیران را پس می‌دهید. سران قبایل با آنان گفتگو کردند و سپس نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بازگشتند و به ایشان اطلاع دادند که همه مردم با رضایت کامل پذیرفته و اجازه دادند اسیران را بازگردانده شوند. بدین ترتیب پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم بدون هیچ چشم داشتی اسیران هوازن را آزاد کردند. ایشان نه تنها آنان را آزاد کردند بلکه لباسهای نو نیز به آنان بخشیدند و برای خرید این لباسها یکی از صحابه را به طور ویژه به مکه فرستادند و تاکید فرمودند فلا یخرج الحر منهم الا کاسیا، یعنی هیچ یک از آزاد شدگان نباید بدون پوشاک برود. از حضرت انس بن مالک رضی الله عنه روایت نقل شده است که در روز غزوه هنین مردم نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آمدند و شروع به درخواست کردند. ایشان از گوسفندان، بزها و شتران خود به آنان مال بخشیدند تا جایی که هیچ نماند. سپس رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند شما چه می‌خواهید؟ آیا می‌خواهید که من بخیل شوم؟ به خدا سوگند که من نه بخیلم نه بزدل و نه دروغگو. از این منظر نیز می‌بینیم که جود و سخای حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هرگز بیجا و بی‌مورد نبود. شکی نیست که ایشان به نیازمندان عطا می‌کردند و هرگز دست رد به سینه کسی نمی‌زدند. اما گاهی اوقات درخواست کنندگان را با لحنی حکیمانه باز می‌داشتند و در این کار نیز مصالح فراوانی نهفته بود. به عنوان مثال
یک بار حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در حال تقسیم اموال بودند و به مردم میبخشیدند، اما یک نفر را نادیده گرفتند و به او چیزی ندادند. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی الله عنه بیان میکنند که آن شخص نزد من از دیگران محبوب تر بود و دلم میخواست به جای دیگران به او سهمی برسد. پس عرض کردم ای رسول خدا، چرا فلان شخص را رها کردید؟ به خدا سوگند من او را مؤمن میدانم. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند او مسلمان، یا یک مسلمان. حضرت سعد میگویند من اندکی سکوت کردم، اما آنچه درباره او میدانستم دوباره مرا واداشت تا سخنم را تکرار کنم و عرض کنم شما فلان شخص را رها کردید، یعنی به او ندادید. به خدا سوگند من اون را مؤمن میدانم. ایشان باز فرمودند او مسلمان، یعنی آیا او مسلمان. باز هم آنچه درباره او میدانستم مرا وادار کرد تا سخنم را تکرار کنم و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم همان پاسخ را دادند. سپس حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ای سعد، من به شخصی عطا می کنم مبادا که خدا او را در آتش بیافکند، در حالی که آن شخص دیگر برایم از او محبوب تر است. تو راست میگویید، اما من مسائل دیگری نیز در نظر دارم و به همین دلیل میبخشم تا ایمانشان کمی استوارتر شود. برخی از افراد تنها با دریافت هدایا یا بهره‌مندی از منافع دنیوی بر ایمان خود پایدار میمانند، چنان که پیشتر مثالهای فراوانی در این باره ذکر شد. حضرت سید ولی الله شاه رضی الله عنه در شرح این حدیث می نویسند که مؤمنان و مسلمان امام بخاری با آوردن این حدیث تفاوت بنیادین میان ایمان و اسلام را آشکار ساخته است. یعنی ایمان نام یک حالت باطنی است، در حالی که اسلام با ظاهر ارتباط دارد. به همین دلیل حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم این ادب را آموختند که در ابراز عقیده درباره دیگران باید با احتیاط رفتار کرد. علم درون یعنی باطن قطعا تنها نزد خداست. صحابی که ایشان مصلحت ندیدند به او چیزی ببخشند حضرت جعیل بن سراقه از مهاجران مخلص بود. حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نیز او را دوست می داشتند، اما با وجود این در پی اصرارهای مکرر حضرت سعد این ادب را به ایشان آموختند و بر حفظ آن تفاوتی که در حقیقت میان ایمان و اسلام وجود دارد تاکید ورزیدند. از این رویداد در میابیم که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به رعایت حال افراد ضعیف نیز سفارش کردند تا مبادا به دلیل ضعف خود دچار لغزش شوند. یک نهال نوپا به مراقبت بیشتری نیاز دارد تا یک درخت تنومند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای حفظ ایمان مردم از لغزش ریزترین نکات را نیز در نظر می گرفتند. در این زمینه برخی از نادانان رویه بسیار نادرستی پیش می گیرند. نه تنها فرد در معرض لغزش را از اعمالی که موجب لغزش او می شود دور نگه نمی دارند، بلکه خود باعث لغزش او می شوند و به جای اتخاذ روشی حکیمانه آشکارا به ایمان این افراد ضعیف حمله می کنند. این عادت برخی افراد است و بدین ترتیب آنان را بیشتر به عقب می رانند. ایمان ضعیف بیشتر پسروی می کند. پس ما باید این نکته را به خاطر بسپاریم. حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در این امر چنان محتاط بودند که از تمجید ویژه ایمان کسی در برابر دیگران نیز منع می‌فرمودند. نه تنها به این دلیل که گاهی تعریف در حضور شخص موجب زیان او شود، بلکه به این دلیل که چنین مقایسه هایی گاهی به منزله حمله به ایمان و رفتار دیگران تلقی می شود. ایشان در این یک رویداد 4 درس آموختند. حضرت شاه می نویسند که این 4 درس عبارتند از: نخست تفاوت میان اسلام و ایمان، که آوردن اسلام و آوردن ایمان چه فرقی دارند. یکی امری ظاهری است و دیگری مسئله قلبی. دوم استفاده بجا از کلمات که در چه موقعیتی چه کلمه‌ای باید به کار رود. سوم رعایت حال، مؤلفت القلوب، یعنی در نظر گرفتن تألیف قلوب و این که چه کسی از چه چیزی سود میبرد. و چهارم این که نباید بدون تأمل کسی را به گونه‌ای ستود که به ایمان یا رفتار دیگران خدشه‌ای وارد شود. هر رویداد از زندگی حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم گنجینه‌ای از حکمت و اصلاح. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام در بیان اخلاق فاضله حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که
در آنها اعتدال در حد کمال وجود داشت و هر خلقی در جایگاه و موقعیت مناسب خود بروز می‌یافت. در میان این اخلاق فاضله سخاوت ایشان نیز فی محله، یعنی در جای خود بود، یعنی متناسب با موقعیت و شرایط اعمال می‌شد. ایثار ایشان در جای خود بود و کرمشان نیز در جای خود. رویدادهای جود و سخای ایشان بیشمار است و در همین رویدادها دیگر ابعاد اخلاقی ایشان را نیز مشاهده می‌کنیم. به هر حال همان گونه که تعالیم ایشان متوازن است، هر یک از اعمالشان نیز بر همان اساس متوازن بود. خداوند امتحان به ما نیز توفیق دهد تا در هر جنبه از سیره ایشان تأمل کنیم و به آن جامعه عمل بپوشانیم و با تلاش برای پیروی از اسوه حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم زندگی خود را در مسیر رضای خدای تعالی هدایت کنیم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.